بسم الله الرحمن الرحیم. روز گذشته تاریخچه کامپیوتر خوانده بودیم، درس نظری بود. امروز بخیر درس عملی ما شما شروع میشه. بسم الله. هنوز در آپریتینگ سیستم یا سیستم عامل که همون ویندوز است دو هنوز داخل نشدیم. هنوز هم در مرحله صفری قرار داریم که شناخت ما در مورد کیبورد و ماوس و چنین مسائل است تا اینکه داخل میشیم در اصل سیستم. کیبورد یا صفحه کلید از جمله وسایل بیرونی، از جمله وسایل ورودی کامپیوتر است. وسایل ورودی به وسایل گفته میشه که معلومات از بیرون بگیره داخل کامپیوتر انتقال بده. خب این چه قسم اطلاعات به داخل کامپیوتر انتقال میده؟ هر کلیدی از یک حرف داره، هر کلیدی از یک عملیه را اجرا میکنه. وقتی یک کلید فشار میتین اما عملیه در کجا اجرا میشه؟ در داخل کامپیوتر اجرا میشه. پس چی میشه؟ ورودی میشه. کیبورد عبارت از تخته کلیدها بوده که با استفاده از آن میتونیم متن مورد نظر خود بنویسیم. در حقیقت کیبورد ما به 6 دسته چی شده؟ تقسیم بندی شد. دسته اول کلیدایی که شماره 1 بالایشان هست، اینی کلیدا هست. در کیبوردتان باز خودتان دقیق شوین ببینین که کدام کلیدا در موقعیت ها قرار داره. مثلا اینجا است کلید اسکیپ، اینجا است چی؟ کنترل، اینجا است ویندوز، اینجا است آلت و اینجا هم دوباره آلت آمده، باز کنترل آمده، باز پاپ اپ آمده، بعد از او شفت و همونطور میای طرف چی؟ طرف هوم و پیج اپ و پیج داون و این چنین مسائل. یا پاس بریک است و یکی از او بازگیش چیز است، پرنت اسکرین است و دیگه از این هم اسکرو لاک سیکلید. اینا مربوط کنترل کیز میشن. بخش اول کنترل کیز که از طریق کنترل کیز ما میتونیم یک صفحه بازکردگی خود پروگرام بود یا صفحه فایل بود و را چی بکنیم؟ کنترل کنیم از طریق اینمی کلیدها. بخش دوم فانکشن کیز است، کلیدایی که از F1 تا F12 هستند. این است فانکشن کیز. بخش سوم تایپینگ یا الفا نمبر کیز است، کلیدایی که شماره 3 بالایش نوشته شده اینا هستند. همون کلیدایی که حروف الفبا دارن و اعداد دارن، اونا در جمع چی میرن؟ تایپینگ یا الفا نمبر. بخش چهارم نویگیشن کیز است که شماره 4 که قسمت بالایشان داره، دیلیت و انسرت و پیج اپ و پیج داون و هوم و اندو و ارو کیز که 4 کلیده که 4 طرف فیکتور داره. اینی کلیدا مربوط نویگیشن کیز میشه. پنجم نمبر کیپت است که بخش ماشین حساب یا بخش اعدادی که جداگانه در گوشه سمت راست کیبورد میباشه او است. و ششم اندیکیتور لایت، اینی گروپ ها است که 3 گروپ است. در کیبورد ها 3 کلید است که در نامشان لاک دارند: کپس لاک، اسکرول لاک، نم لاک. اینی 3 گروپ هر کدامش مربوط یکی از کلیدای میشه که در نامش چی داره؟ لاک داره. درست است؟ این بود از معرفی بخشای کیبورد. حالا میریم اثر اولین کلیدش اسکیپ که توسط از این میتونیم از یک مینو چی بکنیم؟ صرف نظر بکنیم. مثلا همراه ماوس وقتی راست کلیک بکنیم یک لیست باز میشه. درست؟ اسکیپ رو بزنیم این لیست چی میشه؟ بسته میشه. درست شد؟ بعضی لیست هایی است که در داخل خود یک لیست دیگه هم داره. مثلا ببین بالای از ماوس یک لیست دیگه طرف باز میشه. این لحظه اگر ما اسکیپ بزنیم کدام لیستش اول بسته میشه؟ اول اونو خورترکش بسته میشه. ببینید چرا؟ به خاطر که حالا اگر ما کار بکنیم مثلا پایین و بالا بریم، ببین همراه اروکی حرکت بکنیم، ببینید کدام فعال است؟ همون فعال است. اسکیپ اونم مینوی فعال اول بسته میکنه. اون که بسته شد دیگه اسکیپ کو دیگه بعدیشون بسته میشه. اما اگر اینا تا صفحات باز کردگی بود، بازی صفحات دیگه مینو نیست، این ویندو است. فهمیده؟ ویندو توسط اسکیپ بسته نمیشه. خب دومیش از چی؟ تاب. تاب دو وظیفه داره. ببینین اینجا ما کلیدای ویندوز و آر همزمان فشار داده میگیریم، چی باز میشه؟ رن. ببینین ویندوز کدام کلید است؟ اینی کلید. اینی ویندوز و اینی هم آر. این را بزنین رن باز میشه. رن که باز شد اینجا نوشته بکنین ورد پد، انتر کنین، ورد پد باز میشه. حالا خوب دقت کنین در این قسمت ما یک چیزی نوشته میکنیم.
مثلا این چیزا نوشته کردیم. وقتی تب بزنیم چقدر فاصله میگیره؟ نیم اینچ. فاصله استاندارد چقدر است؟ نیم اینچ است. درست است؟ ببینید از این قسمت تا این قسمت 1 اینچ. این قسمت وسطش از چی میشه؟ نیم اینچ. حالا از اینجا تا سر 1 اینچ فاصله داره، یعنی نیم اینچ فاصله شد. این تغییر داده میتونیم. این فاصله تغییر پذیر هست که بعداً میخوانیم که چه قسم تغییر میتیم، چه قسم کم و زیاد کنیم. بعداً میخوانیم. این یک وظیفه تب بود که در بین معلومات فاصله زیاد ایجاد میکنه. دیگه وظیفه‌ش است که مثلا ما اینجا ما کامپیوتر رو باز کردیم. فکر کو که ماوس نداریم. چی کار کنیم؟ وقتی همراه اروکی کلیدایی که 4 طرفش تیر داره نه و 4 سم ما رو انتقال میده. همراه اروکی ببینیم حرکت میکنیم، این آمدیم پایین. میخوایم کجا بریم؟ میخوایم در اینی قسمت صفحه بریم. درست؟ حالا وقتی همراه اروکی بریم به طرف چپ ببینیم دیگه گنجایش نداره. آخر شد دیگه نمیاد طرف چپ. چی کنیم؟ تبا باید بزنیم. یک بار تبا بزنین، این هر باری که تبا میزنین در یک قسمت حرکت میکنه. ببینین یک بار تبا زدیم کجا رفت؟ اینجا آمد. اینجا آمد. دیگه بزنین کجا میاد؟ اینجا میاد. رئیس دیگه بزنین کجا میره؟ اینال اینجا آمد. از چی میفهمیم؟ به خاطر که خود ما کامپیوتر هستی که فعال شد نه؟ حالا وقتی حرکت کنیم پایین بالا میشه. درست شد؟ حال در هر قسمتی از اینکه کار داشته باشین میتونین بالای همو انتر کنین. انتر رو بزنین همونجا شما چی میشه؟ داخل میشه. درست شد؟ این بود وظیفه تب. 2 وظیفه داشته و 2 وظیفهش کاشت. دیگه آمدیم بالای کپس لاک. کپس مخفف کپیتال است. کپیتال لیترز، حروف بزرگ. کپس لاک در کیبورد یک گروپ هم داره. چرا که پیشتر گفتیم که 3 گروپ است، هر کدامش برای یکی از کلیدایی است که در نامشان لاک داره. اگر کپس لاک روشن شد، درست وقتی نوشته کنین با حروف بزرگ انگلیسی نوشته میشه. سایز خط شکل کنیم. ببینین حروف چی هست؟ بزرگ. درست؟ اگر کپس لاک خاموش شد حروف چی میشه؟ کوچک. ببینین ما در انگلیسی یک قانون داریم. قانونی است که حرف اول کلان، دیگه حروف چی؟ کوچک. حالا نمیشه که کپس لاک فعال کنیم، حرف اول بزنیم، باز کپس لاک خاموش، باز دیگه حروف خود چی کنیم؟ نوشته کنیم. این چی میشه؟ جنجالی میشه. درست؟ چی کنیم؟ کپس لاک خاموش باشه. وقتی خاموش بود کل حروف کوچک است نه؟ چی میکنیم؟ شفت میگیریم. شفت فشار داده میگیریم، حرف اول هم میزنیم، دیگه حرفا را بدون شفت نوشته میکنیم. این راه آسانش است. خب وظیفه کپس لاک بود. وظیفه شفت هم بیشتر کار کردیم که شفت چی میکنم؟ وظیفه کپس لاک کار میکنم. نه وظیفه کپس لاک نه. حالت دوم کلیدای چی رو میاره؟ بخش تایپینگ یا بخش الفا نمرکی اونجا. ببین حالا مثلا ما اگر همین اعدادی که بالای سر حروف الفبا قرار داره در کیبورد، این اعداد که نوشته بکنیم چی میاره؟ عدد میاره. این اعداد از خود علامه ها هم دارن. ببینید در کیبورد ببینید اینی اعداد همراه خود علامه هم داره که علامه چی از رنگش؟ خیره. درست؟ چی کار کنیم که امو علامه گکا نوشته شود؟ شفت میگیریم. حالا ببینید شفت که بزنین عدد خیره علامه فانش. صحیح شد؟ یعنی حالت دوم کلیدای الفانمره که ما را میاره. حالا ببینید شفت غیر فعال، حروف الفبا چی است؟ تازه است. کوچک است. کوچک است. شفت فعال کوچی میشه؟ بزرگ میشه. اگر کپس لاک روشن بود، حالا کپس لاک روشن است نه؟ در حالت طبیعی همین حروف چی است؟ بزرگ است. وقتی شفت زدن چی میشه؟ کوچکش. یعنی حالت دوم کلیدای الفانمره که ما درست شد؟ خب دیگه آمدیم بالای کنترل و آلت. کنترل و آلت هر دویش در شارت کت ها استفاده میشه. شارت کت به چی معنی؟ مثلا ما یک کار از طریق ماوس انجام میدیم و عین همون کار اگر از طریق کیبورد اجرا شود اونمو کیبورد کیش چی میگن؟ باز شارت کت میگن. یعنی رای کوتاه میشه. درست؟ حالا اگر ما بخوایم مثلا همین فایل ذخیره کنیم چی میکنیم؟ مجبور هستیم بریم در فایل مینو بالای سیو کلیک کنیم تا این صفحه باز شود. چقدر جنجالی است نه؟
اما رای کوتاهش چی است؟ کنترل فشار داده بگی اس بزن. سیف کنترل اس رای کوتاه شد نه؟ وقت کم ضایع کرد. کنترلی دیت نه ای را میگن چی؟ شارت کت. که شارت کت های زیر بعد از اینکه کیبورد ختم شد شارت کت هاش میچرخید. آمدیم بالای کلید ویندوز. ویندوز اونمو کلیدی است که بالایش علامه ویندوز موجود است. این همی کلید. وظیفهش چی است؟ باز کردن استارت مینو یا باز کردن لیست پروگرام های کامپیوتر ما. چی ای را فشار بدیم و چی بریم از یک قسمت بالای خود استارت مینو کلید. 215 یکسی یکسی اگر 315 شود چی؟ 45 خلاص. خب دیگه هست بعد از او اسپیس. اسپیس چی وظیفه داره؟ فاصله میده. چقدر فاصله میده؟ به اندازه یک نقطه. خیر به اندازه یک نقطه فاصله. بعضی ها میگن یک حرف. حالا شما ببینید اینجا یک چیز نوشته میکنیم درست؟ اینی است یک حرف و اینی است یک نقطه. درست شد؟ حالا بین در خط پایین با جای از این نال اسپیس میتیم. سعی کن راست این همی حرف هست نه؟ اسپیس میتیم. چقدرش اضافه شد؟ اضافه شد نه؟ حالا اینجا نقطه میمانیم. خب دقت کنید اینی نقطه است نه؟ اینجا بین همی راست نقطه که رسیدیم اسپیس بزنیم. صحیح شد؟ این فکس برابر خودیم. فاصله اسپیس چی است؟ یک نقطه. یک حرف نیست. فاصله از استاندارد است تغییر پذیر نیست. ما خواندیم که هم تب فاصله میداد و هم چی؟ اسپیس. تفاوت این دو دانه چی هست؟ دو تفاوت دارد. تفاوت اولی است که تب فاصله زیاد میده، اسپیس فاصله کم. فرق دومش است که اسپیس فاصله استاندارد دارد، تب تغییر پذیر است. خوابی هم شد از مطلب اسپیس. دیگه آمدیم سر پاپ اپ. پاپ اپ وظیفه راست کلیک ماوس اجرا میکنه. مثلا ما این همیشه همراه ماوس راست کلیک میکنیم. هر شایی را که راست کلیک ماوس اجرا کرد پاپ اپ هم فشار بدین همون شایی اجرا میکنه. در کیبورد کجاست پاپ اپ؟ اینی علامش. این همی رو پاپ اپ میگه؟ این همی پاپ اپ هست. ببینین پاپ نه پاپ اپ اگر احیانا مثلا در روی دسکتاپ باشین به طور مثال روی دسکتاپ درست راست کلیک کنین چی باز میشه؟ به اصطلاح عام امو مینوی رفرش نگاه که اصلا این همی پاپ اپ مینوست. این باز شد. اگر ماوس نداشته باشین چطور میکنین؟ اون همون کلید پاپ اپ بین پایین سر رفرش انتر کنین یا رای ساده ترش پاپ اپ که زدین ببینین زیر هر بطن زیر هر کلمه یک دونه خطک زیر هر حرفش یک خطک هست. در رفرش کدام حرفش خط داره؟ ای را بزنید میشه رفرش. پاپ اپ باز ای پاپ اپ ای تانکس اینی را میگن چی؟ رای شارت کت. یا ای که یک بار اگر مثلا او قسمی رفرش کردین اینا مثلا پاپ اپ زدین ای را زدین رفرش شد صحیح؟ دیگه بار چی کنین F5 بزنین خالی F5 خالی F5 رفرش کردن میره براتون. بعضی ها میگن مثلا درن برو پینگ نوشته کوتاه و بالا یا کل قسم مفتازی پینگ اصلا در نتورک استفاده میشه در شبکه های کامپیوتری. خب این هم شد. دیگه آمدیم بالای انتر. انتر اگر در یک پروگرامی بودی که در اون متن تایپ میشد مثل این پروگرام وقتی انتر کردی خط جدید جمله جدید شروع میشه. اگر خارج از او بودی مثلا این تو صفحه بود آمدیم به طور مثال بالا یکی از این فایل ها یا یکی از این پروگرام ها بخوایم که اینا را باز بکنیم چی میکنیم؟ انتر خودش داخل شدن وارد شدن خوب شدن. خب بک اسپیس چیزی را که نوشته کردیم حرف به حرف پس چی میکنه؟ پاک میکنه برای ما. مثلا یک چیزی را نوشته میکنیم اشتباه میشه اسپیس حرف با. خب بعد از بک اسپیس داریم اروکیز 4 کلیدی که به 4 سمت خود وکتور داره او به 4 طرف ما را چی میکنه؟ انتقال میده. دیلیت
یک چیزی را که انتخاب کردیم چی میکنه؟ دیلیت میکنه. ببینید حال ریسایکل بن چک بکنین خالی است، درست؟ اینی فایل را دیلیت میکنیم، بالایش کلیک کنیم دیلیت بزنین. در ویندوز 7 مسیج میده، دیلیت که زدین مسیج میده، یس نو داره، یس بزنین میره ریسایکل بن. دیلیت خالی فایل کجا انتقال میده؟ ریسایکل بن. پس میتونین از این حالتی را خارج کنین. یعنی پس دوباره از این فایل استفاده کردم میتونین بالایش راست کلیک کنین ریستور کنین، پس دوباره چی میشه؟ میاد در جای سابقه خود. اگر انتخاب کردین شفت فشار داده گرفتین دیلیت گفتین و ایرام یس کردین، در اون صورت باز در ریسایکل بن هم نمیره. حالا ببینید این ریسایکل بن چیست؟ خالی. و این امکان داره سازی رو پس پیدا کنی؟ امکان پیدا کردنش توسط ریکاوری است. دیگه نمیشه. این یک ریکاوری اینجا مطابق امکانش توسط همین هست. نویت فایل برش مشخص میکنی دیگه خودش پیدا میکنه. خب اگر مثلا اینه تو پروگرام اینه باز کردگی است، متن تایپ کردگی است، اینه تو یک چینه قدر جای از این انتخاب کردیم دیلیت زدیم، این چی میشه؟ پاک میشه. اما ریسایکل بن نه. چرا؟ به خاطر ازی که این اطلاعات است، این اطلاعات است هنوز ذخیره نشده به عنوان یک فایل در کامپیوتر. درست شد؟ هنوز ذخیره نشده. خب این بوده دیلیت و شفت دیلیت. پیش بریم دیگم؟ خب insert اگر فعال بود، مثلا اینجا ما یک چیز را نوشتیم. خب دقت به طور مثال من نوشته میکنم میر آقا را بینشم، درست؟ اشتباه است نه؟ ای نمیخوره، باید آی داره شود یا دبل ای. چی کار کن؟ کرسر طرف چپی از ایبان که همو حرفی که میخوای پاک شود در دم کرسر قرار بگیره، سمت راست کرسر قرار بگیره. انسرت فشار بده، هم یک فشار دادی فعال است. فعال و غیر فعال بودن از این کدام مشخصه دیگه نداره. فقط یک حرف که زدی دیدی که حرفی که در دم کرسر به تو گم شد، بفهم که چی است؟ انسرت فعال است. این که جالب بود. این بسیار مسابقه بسیار صحیح شد؟ دیگه بزنش غیر فعال. اینا رو هر چیزی رو که تایپ کنی حرفی که دم کرسر است او نمیشه. صحیح شد حاله؟ این بود از insert. دیگه آمدیم بالای print screen. بعضی وقت مثلا نیاز میشه که یک چیزی را به عنوان عکس ذخیره کنین در کامپیوترتان، درست؟ هر قدر تلاش میکنین نمیشه. مثلا من این همیشه نه نوشته میکنم که به طور مثال ماشین رو پاک کنیم in the name of Allah, guys. Welcome to Easy Learning Center. درست؟ سایدشان کلام میکنیم وسط میکنیم. این همی متن خودم میخوایم به عنوان یک عکس ذخیره کنیم. مثل یک عکس ذخیره کنیم. چی میکنیم؟ در موبایل که اسکرین شات است، در کامپیوتر چی است؟ پرینت اسکرین. که در کیبورد است. ببینید؟ مخفف شد. پرینت اسکرین. در نمی حالت خالی پرینت اسکرین هم بزنید. پرینت اسکرین ها که زدین عکس گرفته شده این عکسش گرفته. این که عکس گرفته در کجا دیده میتونه میره؟ پس به عنوان یک عکس ذخیرهش کنیم. نه. باز ویندوز و آ را میگیریم تا رن باز شود. رن که باز شد نوشته میکنیم ms pins انتر میکنیم. اینجا که آمدیم چی میگیم؟ پیست میگیم. چی میگیمش؟ پیست. پیست که کردیم عکس چی میشه؟ میاید از صفحه بر ما یک تا بکنیم پینت ما چی بهتره بگیرم است. خود پینت پس رو ما دیگه فکر کنم پینت اسکرین نکنیم. صحیح شد؟
ای آمد. ای که آمد چی کنیم؟ بالای سلکت کلک میکنین، میان چپ کلک گرفته اونم قدر جایی که میخواین ثبت شوه انتخاب میکنین. چی میگین باز؟ کراپ. کراپ میشه. خالی اونم میمونه. اینا این حاله سیو سیو. کنی؟ سیو. دسکتاپ. موقعیت بتین برش، نام بتین برش، هر نامی که میتین سیو بگین. حالا ببینین اینا یه بازه دیگه جایی نمیاد در جایی که بخواین ذخیره کنن میتونین. نه مثلا که دو داکومنت در اینجا بخوایی نمیاد. میشه در جایی که بخوای. نه وقتی پرینت اسکرین نزدی تا زمانی که در پینت یا در فتوشاپ اینجا پیستش نکنی اینجا نمیاد. اینجا نه. این شد از چی؟ پرینت اسکرین. مراحلش چی بود؟ همون شایی که میخوای عکس گرفته شود. باز کو در صفحه پرینت اسکرین هم بزن، بعد از اون پینت باز کو، در پینت پیستش کو، همه قدر موقعیتش که میخوای بگیری ثبت کنی، سلکت بگی، همه قدر جای انتخاب کنم روش کراپ بگو. کراپ که گفتی با سیو بگو، یک نام بده ذخیره کدام موقعیت دل خواهید. دیگه آمدیم بالای اسکرول لاک. اسکرول لاک چی وظیفه داره؟ در حقیقت اسکرول باید اول بشناسید. اینی شاید میبینین؟ اینی چی است؟ اسکرول است. صفحه را چی میکنه؟ پایین و بالا میکنه. درست؟ این همه کلیدی که به نام اسکرول لاک است، او چی کار میکنه باز؟ اونمو اسکرول ما را قفل میکنه. ببینین حالا ما باز دم میریم اکسل. درست؟ در اکسل خوبتر براتون معلوم میشه، از اون خاطر اکسل را باز میکنم. حالا ببینین در خانه چندم هستیم؟ اول. همراه اروکی پایین بین 2 3 4 5 یعنی تو خانه به خانه پایین میاد. درست؟ اگر اسکرول لاک فعال شد باز چی میشه؟ ببینین اینا اسکرول لاک فعال شد. درست؟ حالا ببینین در نو است نه؟ پایین میم باید داده بیاید. نه بسته صفحه شروع میکنه. بسته صفحه چی میکنه؟ حرکت میکنه. درست؟ در حقیقت از کجا حرکت شد؟ از این اسکرول. ببینین اینی بغل سمت راست ببینین اسکرول. اینی رو چی کردیم ما؟ قفل کردیم. ببینین او حرکت میکنه. ببینین اسکرول حرکت میکنه. متوجه باشه نه؟ دیدین؟ اینی بود وظیفه اسکرول لاک. اگر احیانا یگان وقت اکسل کار میکنین شما خواستین از یک سل به دیگه سل برین که نشد بازوار خطا نشین که حالا یا ویندوزش خراب است بگوین یا اکسل مشکل داره دوباره اینستال کنین. میگه پرم متوجه باشه. میگم دیگه دوام باشه بعد. خب بعد از اسکرول لاک هوم چی میکنه؟ مثلا یک چیز رو نوشته کردین یک بار فکرتان میشه میگین گود اول باید یک حرف اضافه شود یا یک شماره بیاد. اگر همراه اروکی تق تق کرده هم جنجالی، اگر همراه ماوس بین هم جنجالی، دستان از سر کیبورد خطا میخوره، همون تایپینگتان یک ذره چی میشه؟ ذره گربت میکنه خورد. مستقیم از همین کلیدای کیبورد هوم بزنید. کرسر میاد اول. از اینجا کار را تکمیل بکنین، پس اند بزنین میره ده آخر. این آمد بکنین کار کنین. کار آسان. اگر احیانا به می شکل چندین جمله بود و خواستین دمو اول صفحه برین چی را بزنین؟ پیج اپ. ببینید دمو اول کار تکمیل شد، پس پیج داون بزن. میاید آخر. صحیح شد؟ پیج اپ پیج داون. دیگه آمدیم سر پاوز بریک. اگر بخوایم در مورد این کامپیوتر معلومات بگیریم ریمش چقدر، پروسسورش چقدر، کور چند است و چند نیست، از کجا معلومات میگیریم؟ بالا ما کامپیوتر راست کلیک میریم در پراپرتیز. کدام ویندوز انستال است؟ ویندوز 10 انترپرایز و پروسسورش چی است؟ انتل کورای 5 و این قدر یک پروسسورش است و کورای 5 است. و ریمش چقدر است؟ 4 جی بی. کدام ویندوز انستال است؟ 64 بیت اپراتینگ سیستمش است. دیگه این کل مشخصاتش اینه میجا درجه است. اگر فرض کنین که هیچ ماوس نداشته باشین همین مشخصات از کجا میکنین؟ یک طریقه دیگه هم داره که در روی صفحه آمدین همراه اروکی ببینین، همراه اروکی پایین و بالا که میرین مین سر مای کامپیوتر پاپ اپ بزنین اون پراپرتیز چی کدام حرف زیر خط داره؟ آر بزنین صفحه باز میشه. خب این طریقه هم جنجالی است. طریقه آسان تر که بیخی آسان
فقط ویندوز رو فشار بدین، از پشتش چی رو بزنین؟ هلپر پاس بریک. آه. ویندوز جمع پاس بریک بزنین طرف ویندوز باز میشه. این کیبورد لپتاپ من ندارم پاس بریک متاسفانه. اما از اون خاطر از کیبورد روی اسکرین کار میکنم. از من داشته باشه صد ممکن. دیگه آخرین کلید نم لاک. نم لاک چی کار میکنه؟ این همی بخش اعداد که در کیبورد است سمت راستش میباشند. این اعداد جداگانه است که فعال و غیر فعال. 4 علامه حساب هم دارن. اونمو بخش چی میکنه؟ فعال و غیر فعال میکنه. بعضی وقتا کامپیوتر یک دفعه دیسپلی گم میکنه. یک بار دیسپلی گم میشه. چی کار بکنین اگر میخواین مطمئن شوین که آیا همین کامپیوتر روشن است یا نه؟ نم لاک زده برین. اگر گروپاکش روشن و خاموش شد بفهمین چیست؟ کامپیوتر روشن است اما دیسپلی اوت شده. ببینید دیسپلی از دست رفت. خب این بود از این مطلب. یک قسمت نکته در مورد شورتکت یک چیزی گفتیم در مورد چی میگن راه کوتاه یا شورتکت. دیگه بخیر میریم باز بالای شورتکت های کیبورد. فردا بخیر یک تعداد از شورتکت هایی که کاربرد بیشتر دارند در کیبورد اونها را کار میکنیم و پس فردا بخیر درس اصلی ویندوز ما شما شروع میشه که از راست کلیک ماوس است که میگیم پاپ اپ مینو. از اینجا شروع میشه. یکی راست کلیک داریم که در خالیگاه صفحه راست کلیک کنیم مینو به وجود میاد. یکی مینوی داریم که بالای ای فایل ها کلیک کنی به وجود میاد. ای دیگه چیز است، ای دیگه چیز است. ای را پاپ اپ مینو میگن. ای که بالای فایل راست کلیک کنی به وجود بیاد او را چی میگن؟ FMS فایل منیجمنت سیستم. او را پاپ اپ مینو نمیگیم. درست شد؟ خب سوالی هست؟ نیست سوال؟